هموطنان عزیز، دادخواهان مجاهدان و مبارزان سر موضع و قتل عام شده، یاران مقاومت و احیاگر خونه‌های بناحق ریخته در فاشیسم دینی که 9 ماه است با تظاهرات و راهپیمایی بیوقفه خود جهان را به محاکمه جلادان حاکم بر ایران به خاطر جنایت علیه بشریت و جنایت جنگی و نسل کشی فرا می‌خوانید. خواهران، برادران و دوستان ایستاده در سنگر دادخواهی که نگذاشتید طرح و برنامه و ترفندهای وزارت منفور اطلاعات آخوندها برای مصادره و به انحراف بردن جنبش دادخواهی به نتیجه برسد. زنان و مردان شجاع و میهم پرست که آماده و حاضر در پی محاکمه سردمداران رژیم ولایت فقیه در خاک میهنمان هستید و بر آنها نه میبخشید و نه فراموش میکنید. گرمترین سلام ها و درودها به همه شما. اعلام کشتار زندانیان مجاهد و مبارز در زندان گوهردشت به عنوان جنایت جنگی و جنایت علیه بشریت و درخواست اشد مجازات برای یکی از دژخیمان یک مرحله در کارزار بزرگ دادخواهی از جانب شماست. این ثمره تاریخی خونهای مجاهدان و مبارزان سر موضع در قتل عام است که از شهریور سال 67 آغاز شد. از همون ماه‌های مرداد و شهریور 67 مسعود در نامه‌ها و تلگرام‌های متعدد به دبیرکل ملل متحد این کشتار و به ویژه مفاد فتوا و حکم ننگین خمینی رو فاش کرد و این 12 سال قبل از اون بود که آقای منتظری متن حکم رو منتشر کنه. از اون زمان مجاهدین و هوادارانشون برای برانگیختن افکار عمومی جهان به اعتصاب‌ها و تظاهرات در بسیاری از کشورها دست زدند. از یاد نمیبریم که در همون شهریور سال 67 مهرداد ایمن، یک هوادار صدیق مجاهدین، در تظاهرات نیویورک به نشانه اعتراض خودش رو به آتش کشید و به شهادت رسید. در 34 سال گذشته مقاومت ایران صدها و هزاران کنفرانس، تظاهرات و راهپیمایی و دادگاه‌های سمبولیک مردمی برگزار کرده، همراه با افشای اسناد و اسامی و مزارهای بی‌نام و نشان. از اوایل مرداد 95 با اطلاعیه خانواده‌های شهیدان و زندانیان سیاسی فراز تازه‌ای از جنبش دادخواهی آغاز شد. فعالیت‌ها در داخل ایران برای جمع‌آوری اطلاعات جدید به انتشار لیست بیش از 5000 مجاهد قتل عام شده انجامید. جنبش دادخواهی همچنین در انتخابات ریاست جمهوری رژیم در سال 96 با شعار نه جلاد نه شیاد نقش به سزایی در رسوایی و شکست آخوند رئیسی ایفا کرد. موج نامه‌ها و شکایت خانواده‌های داغدار از داخل ایران باعث موضع‌گیری‌های بی سابقه‌ای از جانب نهادهای سازمان ملل از جمله گزارشگر ویژه حقوق بشر ایران شد. همچنین باید اشاره کنم به فعالیت‌های سیاسی و بین‌المللی گسترده، از جمله برگزاری بیش از 30 کنفرانس بزرگ بین‌المللی، بیانیه‌ها و قطعنامه‌های متعدد از طرف پارلمان‌ها، از جمله بیانیه بیش از 200 نماینده مجلسین انگلستان، بیانیه 60 نماینده پارلمان اروپا، قطعنامه پارلمانی 448 در مجلس عوام انگلستان، همچنین چند قطعنامه و لایحه و بیانیه در کنگره آمریکا و بسیاری بیانیه‌ها و قطعنامه‌ها در پارلمان‌های کشورهای دیگه که با تلاش بی‌امان اعضای مقاومت به دست اومد. به همه مجاهدان و مبارزانی که بیش از 3 دهه است
برای این دادخواهی فعالیت و از خودگذشتگی کرده و خون جگر خوردند درود میفرستم. از دکتر کاظم رجوی تا اونهایی که برای گردآوری اطلاعات این کشتار یا شکایت و اعتراض علیه رژیم دستگیر و شکنجه شدند و همچنین زندانیان مجاهد و مارکسیست که با شهادت‌های دقیق و مسئولانه خودشون با ذکر جزئیات غیر قابل انکار از حقایق قتل عام سال 67 مستندات ضروری رو برای کیفرخواست دادستان فراهم کردند. دادگاه استکهلم البته هنوز حکم خودش درباره محاکمه دشخیم حمید نوری رو صادر نکرده، اما تا همینجا اثبات شد که همونطور که مقاومت ایران از سالها پیش جهان رو به پذیرش اون فرا می‌خواند، اعدام زندانیان سیاسی بر اساس حکم خمینی در سال 67 جنایت علیه بشریت است. دادستان تصریح کرد که در اون دوره زندان گوهردشت به یک کارخانه کشتار تبدیل شده بود. نقطه کانونی این پرونده فتوای خمینی برای اعدام مجاهدین سرموزه، همون قهرمانانی که با پایبندی به پیمان خود برای آزادی مردم ایران سرفرازانه به دشخیم جواب ندادند و حاضر نشدند از آرمان و سازمانشون دست بکشند. درود بر همه اونها. موضوع دیگه‌ای که در این محاکمه اثبات شد اعتبار و صدق شهادت‌های زندانیان مجاهد و افشاگری‌های 34 ساله مجاهدین و شورای ملی مقاومت درباره قتل عامه. این شکست بزرگی برای رژیمی که از ابتدا اصل قتل عام رو انکار می‌کرد. روند این محاکمه و نتایج اون تا امروز به این معنیه که توطئه و ترفندهای رژیم علیه جنبش دادخواهی که بعد از انکار قتل عام به مهار کردن اون روی آورده بود تا حدود زیادی شکست خورده است. در این راستا تظاهرات و اجتماعات 9 ماهه شما نقش تعیین کننده داشته و دارد. به یاد دارید که کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورای ملی مقاومت نوار صحبت‌های مقیسه و رازینی رو منتشر کرد که نشون میداد اونها از این مطلعند که برنامه‌ای برای سناریوی مورد نظر اطلاعات آخوندها در کاره. دادستان هم گفت که حمید نوری قبول کرده که قبل از سفرش به سوئد ناصریان به اون اخطار داده بود. حالا آخوندها و مزدورانشون دارند در برابر سفارت سوئد در تهران جست و خیز و علیه مجاهدین عقده گشایی می کنند. سفیر احضار می کنند و پشت سر هم اخطار می دهند و خط و نشان می کشند. و ما می گوییم که روزگار محاکمه همه مسئولان و آمران جنایت بزرگ در ایران فرا خواهد رسید. خامنه‌ای و رئیسی از همین می ترسند. دشخیمان و مزدورانی که در این توهم بوده هستند که می توانند با تخریب مزارها و انواع دروغها قتل عام رو مخفی یا بی اهمیت کنند سخت در اشتباهند. پایداری سربداران سرموزه که با درود به مسعود و به نام آزادی به جلادان خمینی نه گفتند حماسه پرشکوه تاریخ ایران است. آنها که فکر می‌کنند می‌توانند این حماسه را ضایع کنند سخت در اشتباهند. آنها که مذبوحانه تلاش می‌کنند شهادت 30,000 مجاهد و مبارز رو دستاویزی برای توطئه چینی علیه مجاهدین و راهبر اونها کنند سخت در اشتباهند. درخشش این حماسه عظیم جهان معاصر، فداکاری مبهوت کننده قهرمانان سرموزه و
ارج و منزلت تاریخی خونهای اونها امروز شرف ملی و معیار ارزش‌های مردم ایران است و آخوندها و همدستان اونها نتوانسته و نخواهند توانست این را به انحراف بکشند و به تاراج ببرند. سخن آخر همان تأکید مسعود است که رسیدگی به نسل کشی و جنایت علیه بشریت در قتل عام زندانیان در سال 67 باید علاوه بر گوهردشت به همه زندانهای خمینی و خامنه‌ای در سراسر ایران از سال 60 تا کنون تأمین پیدا کند. وعده ما و فرزندان رشید ایران با سردمداران و جلادان و دشخیمان و مزدوران این رژیم عدالت در دادگاه خلق به پا خواسته ایران است. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.